سنریش سفید و نبی بداری یک درگه کمی شرایط دنیا سفید 14 ساله 15 ساله نفر از او یک در شرایط عاشقی خراب ما کرده یک در بیشوره یک جوره یک بوت نو برای ما کت کالا که میخریدن پیش از اینکه میپوشیدیم باز میوردیم در دوزی میکردیم آل امور میارن در دوزی میکنن یا نه که کورنش که کردن باز میارن کردن نه کونه شدن دانه مایی واری واز مونده اینمیشه که باشه سلام یعنی چند تا نواسط مال خدا است یک دو تا گک دو تا گک چطور هستی کمال الدین است یکی بچه جمال الدین کمال الدین و جمال الدین دیگه بچه‌ایت است این نیلاباغ که یک رقم پنجه چنار میگن بسیار کلان باز این نیلک است این از قضیات دبل نمیشه بسیار بلند نیله بله درخت این پایه ور این پایه ور شما میبینید این بود درختایی بود که هفته بود زمین نمیفتید اینقدر جنگل بود. به نام پروردگار یکتا وطندارای عزیز ارجمندان گرامی خانواده های نهایت عزیز خواهران و برادران که همیشه گزارش های اجتماعی ما را در آریانا در آریانا نیوز و چینل یوتیوب تلویزیون آریانا تعقیب میکنین. خدا کنه که صحت و سلامت باشین، خدا کنه جور و صحتمند باشین و در پهلویش هیچ مشکل در زندگیتان نباشه. خداوند نمیگه میش خوارزارتان نکنه. قربان دستایتان که همیشه در پایین هر ویدیو در یوتیوب آریانا گزارش های ما را میبینید و نظریاتتان با ما شریک میسازید. چطور هستید؟ انشالله که خوب باشید. خب به سلسله گزارشاتی که از نقاط مختلف شهر کابل ما بر شما داشتیم این بار هم به یک بخش دیگه از کابل آمدیم و میخواهیم که بر شما گزارش داشته باشیم. سرمی پلک چوچه که ما استاده هستم پلک نیست که یک سنگ ماندن که فقط از سر جوی به این سرک بری. این که سرک کجا رفته بودم براتون میگم. زیاد کسا پیام کردن گفتن که از منطقه نیلباغ شهر کابل برای ما گزارش آماده بساز. این همیشه که ما استاده هستم این منطقه را نیلباغ میگم. اینجا نوشته است که نایه هفتم دیمراد خان گذر دهم شهرک نیلباغ. اینمی لوحه را که میبینید که اون تو یک تیرک زده در می کوچه اینمی دیوار شهرک نیلباغ است. این سرک رفته به طرف قلعه فرقمشر میگفتن. قلعه فرقمشر یک زمان برجای بسیار کلان داشت که در او زمان چی گپ ها میشد در او برجا کی ها بودن در او برجا اوش هم میمانیم. اما بعدش باز او برج ها را از بین بردن و شهرک رهایشی آباد شد، خانه ها آباد شد، ساختن شهرک در اونجا و این سرک رفته به طرف قلعه فرق مشر. این سرک که میبینین این سرک رفته به طرف دیدانا را به گذرگاه وصل ساخته. این سرک سالهای قبل خامه بود و بعدها هم این سرک پخته ساختن. در پهلوش همین دیوار شهرک نیلباغ هم که شما میبینین فعلا خو ونسیم خاردار گرفتن دیواراش ساخته شده. راستی در این شهرک نیلباغ چی گپ میشد؟ سابقه از امینجا به ولایت های افغانستان امی کار و بار درخت میکردن. خدا کنم اشتباه نگفته باشم کار و بار درخت میکردن. درخت اینجا به طرف فارم شداشتن اینجا باز قلمه و اینا را میگرفتن و به طرف ولایت ها می بردن. امروز میخوایم از چند بخش نیلباغ بر شما گزارش داشته باشم. اول امروز اینو کاکایم گپ میزنم که دستکاش در پشت سرش است استاده از ما را میبینه. کاکایم سلام علیکم. جور هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ خیر هستی؟ زنده باشی. اما تو بخیر باشی. از شور و شوق ما را گپای ما را گوش کردی. باز من گفتم اول تا پرسان کنم. خوب هستی؟ زنده باشی بخیر باشی. نام چیست کاکا جان؟ محمد نسیم. کاکا نسیم گلم. چقدر وقت است در این منطقه نیلباغ زندگی می‌کنی؟ جلسه بیرون ما تخمین 3 سال میشه که دنمی شهرک هستم. شهرک نیلباغ. شهرک نیلباغ. خانه شهرک نیلباغ شهرک است. شهرک است بله شهرک است. کرایی میشین گروی از خود؟ نه خیر خانه از خود ما. سریم تعمیر دست چپ اولتن. دست چپ. این سرک میره طرف فرقمشر میره. طرف فرقمشر دست چپ همین خانه ماست. بخیر باشید. من یگان چیز گفتم خدا کنه که صحیح گفته باشم. اینجا سابق زمینا بود. زمینای فرقمشر. فرقمشر. در اون زمینا سابقا
چی میکاشتن چی میکاریدن. ما گفتم درخت بود سابقه از به ولایت ها میبردن. این حال خودت بگو. اینجا خصوصا درخت بود و در زن کشت زراعتی بود. کشت زراعت هر چیز کشت میشد. بودم خط سرک یا کهرت بود و دو دانه قلای سابقه بود از وقت عطامان الله خان که دمی دستات بود که دست شب بازاردوی زیر بیران کردن و شرک شد و هر کس زمین گرفت درختایش هم زد از بین برد عرت هم پاد کردن و باز برای از این دو باغ مانده که از دولتی است و در ختم از این باغ ریزه است که از خود فرقمش است تا بالو را بیران نکرده او را جور کرده که خودشان در تفریگا بیه اما بود خود رفتن خارج شد و این مسئله باغش هم مانده سرسبز است اما کسی نیست که غمش بخوره گاو بود غمش بخوره هم مانده کسی دیگه نیست که تام یک گاو بتن. دروازهش مکم از پیش است مگر اون بارشایی را که میخوره خودش سرسبز مونده دم بارش. قربان بخیر باش. دمو برجایی که بود در فرقمشهر او برجای بسیار بلند بود. معلوماتی که ما دارم دو برجا به خاطر چی بود؟ قلعه فرقمشهر چی گپا میشد دقیقاً؟ زمینایی بود که اصلا به قرار معلومات کم ما که زمینا را به وقت امان الله خان اینا در استقلال در آزاد اصلاح اشتراک داشتن. بعضی زمینا را برای اینا امان الله خان توفه داده بود و دیگه این قلعه بود که در او وقت بود که در وقت امان الله خان اینجا که زندگی میکرد قلعه کونه بود صاحب. بعضی ها که گرفتن شرک شد بعضی هم قلعه را بیران کردن در چکورایز خواندن و زمینش توزیع کردن. فعلا هم یک بلند منزل هم ساخته شده دیگه خانه ساخته شده و زمین هم توزیع شد فضل خدا ختم شده دیگه زمین هم نمانده. برج هم دیگه کدام پایگاه بود ها؟ پایگاهی بود که دیگه کدام کسایی که زندگی میکرد دیگه او را تا بال قدر کس نیست از دوران کس نیست که بفهمه. بسیار بله تشکر. بسیار خوش شدم. خانه میره برای ما چای نوشابه میکنیم چاش امروز دیگه اینمی خبر مردم نیلا باغ میگیریم که چی گپاست. خدا نشرمتون موفق باشه بخیر باشه روز خوش بسیار باشه. تشکر. یک جهان تشکر. السلام علیکم. بخیر باشید. اینی سرک چی است به طرف فرقمشهر که میره یک کاکای من اینجا بود دوزی میکنه در پولی کاکای من قمیشینم. کاکایم سلام علیک. جور هستی؟ باشیم چلا بخیر هستی خیر بخیر هستی جان جور هستی جانک جور هستی دست پایت خوب است بخیر آمدی بعد از دیر بعد آمدی. خب به هر صورتش مرا راستی زیاد خنده داد کاکای نم اول که گفتم چطور هستی گفت بخیر آمدی دست پایت خوب است. همین چطور گفتی دست پایت خوب است نگو؟ تگرا باشی با قوت باشی جور باشی. بخیر باشی خدا کمت نکنه. کاکایم نام چی است؟ نام عبدالفتاح. کاکا فتا بود دوزی میکنید اینجا. چقدر وقت است خودت در این منطقه است؟ 3 سال میشه در این منطقه شد. 3 سال. 3 سال. در 3 سال دمی منطقه زندگی میگه دمی چی تغییر آمده دمی 3 سال دمیشه؟ این سرک های ما کیر شده و در دیوارای ما پخته شده. از این که گپ خوب دیگه است. ولی پیش موتر نبود ولی موتر فریمان است. موتر فریمان. ولی باز صبحی چند بجه میینه تو؟ 6 و نیم 7 نه. امی دمی بود دوزی پیسه اینا هم خوش میبره. والا برابرگی کار دکانداری دیگه است. کار دکانداری است. تا پیشتر بیکار بودم یک جوره بودم امی حال آمد. تازه رسید. اگر تا گیر خو بودم. امی یک چیز دیگه میگم سابق بوتا را نه میخریدن دورا دوزی میکردیم نه پیش از اینکه میپوشیدیم اما تو مستقیم میوردیم بخصوص در عید و برات یا که یک جوره یک بود چی میگن اما حق ما میرسید اما سهم ما یک جوره یک بود نو برای ما کت کالا که میخریدن پیش از اینکه میپوشیدیم باز میوردیم دورا دوزی میکردیم. حالا امور میارن دورا دوزی میکنن یا نه یک کونش که کردن باز میارن کردن کونه شدن دانمایی واری واز مونده. در جانی هم چیزی نمانده. چیزی نمانده. اینا کنده را بیادر جور میگن. حالا اگه اینه میره دمو اول بیارن دورا دوزی شود. نه بیارن دیگه خشتو کنه دیگه کار بزرگ کنه. یک دورا دوزی چند است؟ والا 30 رپا آمد 40 رپا آمد یگان تا 50 رپا میتر یگان تا 100 رپا میتر دلار 100 رپا میتر 50 رپا میتر. غریب از دور پا تیر نمیشه. غریب مثل ما واره که آمد دم دور دوزی هم یک چنه میزن. چنه میزنه میگه چرا بلند شد. اما ثابتش چی میگن؟ ثابتش یا قیمت اصلی یک دور دوزی دیگه یک 30 رپا است. 30 رپا 40 رپا میتر. کسایی که داره خمور خیر 100 رپا بتین چی میشه؟ نداره الان مردم بیچاره شده مسکین شده کلش به پیسه شده بیکار است. ما دلم است که بیخی همین تخلص ما مسکین مانم. توکل به خدا. از بس کار خرابه. والله. قربانت تشکر دکار برکت
بدوز بخیر دور دوزی رک تا وقت چند جوری دگام بیای یا بخیر توکل به خدا. چای نمیخورید؟ قربانت شم با عزت باشی سر چای بلند کداریم؟ چای تمامات. دیگه دل داوگا پا دیگه شک نیست برو پانگه که با بخور. عزت باشی سلامت باشی خب کاکای قربانت جور هستی کاکای بخیر هستین امرای ما خوش قربانت. نگاهتان میکنم سلامت والا. خوش نگاهی ها بی خیامت دیگه تای امین. 11 بجه است نه کجا میره چاش کتی میشه کل دنیا که از آدم باشه که آدم خوش نباشه چی فایده دیگه توکل به خدای کل کار پروردگار است بشه. ها اینه کلش مشتکلگی است اینمی که ما را خوش نگاه میکنی اینمی کلان اون گپ چطور نه چطور چی نه رو به آدم بدی کل دنیا رو من خوش میسازم فهمیدی نوکر کل افغانستان مستم مرد خدا فهمیدی کاکای میگفت 3 سال میشه اینجا هستم آه. از خودت کم میشه زیاد از من بسیار زیاد امامای مستک خب ماما خوارزاده هستی ما خوارداده هستیم از کوی از ما خواستیم تایید میکردم ولی بیکار که هستم پیش از این میایم یک گاز کدیم نواسیم نمیگه که باش نواسه را میاری چند تا نواسه داری مال خدا است یک دو تا گک دو تا گک چطور هستی کمال الدین است یکی بچه جمال الدین جمال الدین دیگه بچه‌ایت هست چطور هستی جان کاکا نمک چیز نام خدا چقدر خوب مقبول است چقدر خوب شمای مقبول داره شهرام‌الدین شهرام‌الدین جمال الدین کمال الدین بله دیگه شگ آمد میرابدین دمیل این تونس داره او بسیار خوب دیگه نواسگ آمد بازو چی میشه دیگه توکلش به خدا دیگه بس دیگه به نظر من نام از اون آمد خوشحال‌الدین خوشحال‌الدین مهمانش خوشحال‌الدین بیاد خوشحال‌الدین است ما گپ داریم خوشحال بودن بله چطور نه قربانت بسیار تشکر شهرام‌الدین که ما قصه نکرد خداحافظ آفرین نام خدا چی خوردی که لبایت ضبط کردی ها پکوره ماما و خوارزاده بچه ها کمال الدین جمال الدین میراب‌الدین نواسام شهرام‌الدین بله کلش هم دین بله کل ما چقدر مقبول نام بابا کلام نصرالدین بود نصرالدین بچه ایاسالدین هستم خودم اینا گودی دو تا دیگه هم مضافر شده خوب بچه چند پشت دیگه چه نمیفهم است دیگه او هم کلش همه تو دین دین کلش دین است همی یک بابا کلان گفتی که نصرالدین نام بله همی حکایت ها و روایت های مولا نصرالدین شنیدی والا کم یک چیز برات بگویم کاکایم همی مولا نصرالدین بسیار یک رقمک کلگی هم جنبه شوخی گونهش میبینه ولی اگر در مورد از او کس مطالعه بکنه که چی رقم یک آدم بله او هر فکایی و هر چیزی که گفته در او یک عالم گپ بله آدم کوچه انگلی با صندلی که میموندن یا اما با کلمه ما در قصه نمی قصه بود دیگه سابقه ما خود اصل کوچه انگلی شوربازار هستیم از شهر کونه است شهر کونه هستیم کابلی هستیم خود ما اصل کابلی هستیم اصل کابلی ما هستیم دیگه او گپایش یک عالم گپ بسیار دیگه مردمای کابلی سابقه شهر کونه باز خوب کاکام هست کلش کاکا است کامیالم کاکایش هستم اینجا نه مونده رفتم دیگه دیداد را نواسا خیلی تشکر چایش با عزت باشی میوه قربانت دکان خوب در خدمتتون خانه و سونه است از من رفتیم با من خداحافظ خدا نگهدار این سرکی است که میره به طرف دیدانا که دیدانا را وصل ساخته دیدانا هم گذرگاه که ما بر شما گفتم این دیوار شهرک نیله‌باغ است دست راست ما که شما میبینید چقدر خوب ناجوا را در این قسمت شاندن و اینمی دیوار شهرک نیله‌باغ خوب مقبول ساخته جور هستین؟ اجازه است طرفت بیایم مگه سرم درد میکنه خب به هر صورت خیر ببینیم میریم اما تو بیشتر یک چیز دیگر هم باید بگویم که یک مکتب هم که شما کامنت کرده بودین در پایین ویدیو که اگر امکان داشته باشه که از اونجا هم گزارش داشته باشی یا تصویرایش بر ما داشته باشی ما نزدیک به همو لوحه مکتب هستیم این سرک بیشتر گفتم که طرف دیدانا سرک رفته و این سرک خامه بود بیشتر هم گفتم و در پهلویش جویا را چه خوب اوروه اینمی جویا را که میبینید دست راست اوروه سرک چقدر خوب است ما وقت سر سرکا گپ میزنیم که امی اوروه سرک باید خوب ساخته شود مثلا این قسمت اگه میبینیم این قسم یک سرشیبی داره
دست راست. وقت در زمستان برف باری در سرک او شد، باز اوش این طرف سرک هم در جوی میره و او طرف هم، یعنی دو بغل سرک باید چی باشه؟ مای پشت میگن چی میگن؟ نه خوب است، بد نیست یا بچه. خب اینی لوحه را که شما میبینین، اینمی مکتب متوسط پسرانه علامه محمد عطاالله فیضانی، سال تأسیس 1388 90 1400 3 سال 2 سال 12 سال 1401 13 سال از این مکتب میشه. چطور هستی؟ جانه که جور است؟ شکر. خیر است؟ نام چیست؟ پرویز جان گفت از این مکتب هستی؟ نه ما سرک دارالمان لیسه علاودین. لیسه علاودین هستی؟ بله. چند روز پیش از اینجا گزارش داشتم بر شما گزارش ها را دیدید. خب از این مکتب نیست؟ نه از خانه. خیلی خانه را اینجاست؟ خانه نمودم پیش باغ است. مربوط نیله‌باغ میشه؟ مربوط نیله‌باغ میشه. چی که پاز من خیر؟ شکر رحمت. بخیر خیرتی؟ خیر. صف چند هستی؟ صف 11. 11 یک سال بعد خلاص می‌کنی؟ ان شاء الله. گلمش جمع باز چی می‌خوای که بخوانی افانتون؟ بیاگه چهار شد توکل به خدا. نه دیگه الله توکلی پیش نرو، یک رشته را خوب بدرد. رشته ما باشه کامپیوتر ساینس می‌خوانیم. کامپیوتر ساینس؟ بله. کامپیوتر ساینس اگه بخوانی باز چیکاره میشه؟ خب هر وظیفه به خودش بخش داره کامپیوتر ساینس دیگه. کامپیوتر در جو که کار پیدا شده اون کار میکنه. به شکل یک تصمیم داشته باش آمادگی کنکور هم بخوان بخیر که یک چیزی که دستت بیای صحیح خیر یک چیزی که دست مدد بی که اون هدف دستت بیای باز بعد از یک بتانی که خوب کار وظیفه داشته صحیح است خلاص زنده باش برو بخیر رفتیم ما نمیری خدا نگهدار مکتب برای شما گفتم و این طرف کوچه مکتب در این قسمت است این سمت دست راستم است که مربوط نیله‌باغ میشه این منطقه در گذشته ها اینجا کلش زمین بود منطقه نی بنده خداست اینجا در چهار بغلش است با او خاطر بیا برو آلمور یک ذره صحیح اکسلیتر خوبته کوچه مکتب برتن اینجا نشان دادم بیاییم که ما شما پیشتر بریم خب پیشتر چی خواد داشت دیگه ها از این به اون طرف دیگه سرک هست تو خانه است دیوار شهرک نیله‌باغ تا به همون قسمت است من در سر سرک نیستم که مرا ملامت بکنید من در گوشه سرک روان هستم ورای موترها هم باز است هیچ کدام مشکل نیست یگان جای از بیکاری در دان هر دکان ببینی که بیادر 5 نفر 6 نفر 7 نفر میشینن اما یکی یا چی دیره کردن خبری ها را میگیریم در نیله‌باغ چطور هستی بیادر چی حال داری؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ خوب هستی ست؟ بیشی دیگه اینی جمع میشینه بیا بیشی تام نپالیم بیشی خب کلگی دیگه از منطقه نیله‌باغ است نیله‌باغ از نیله‌باغ میفهمی که چرا نیله‌باغ میگن؟ حالا ایره خب این بخاطر این باغ نیله‌باغ میگه خب منطقه اصل دیمراد خان است باز این منطقه را بخاطر این باغ با نام نیله‌باغ مسمى شده شهرک هم جدید ساخته شده اینجا سابق یک قلعه کهنه بود زمینای زراعتی بود بازی پسان به نمره تبدیل شد و خانه جور شد دیگه اول هم زمینای زراعتی بود همین چند سال شده که جور شد چرا این رفیقای دیگه نمیاد اینجا؟ یک ذره شرمنده بیا در پالیپ بشین بیا قدست پایت نلرزه بشی جور است؟ خیرت دکان داری؟ دکان سلمانی دارم سلمانی بی خب سعیز دیگه اینمی شما که نباشه یک هفته یک آدم چی جور میشه؟ این کلان کارا میکنین این دارایشگاه مردانه بگی باید تیره خب سلمانی نام آمیانهش از دیگه اما باور بکو که اینمی من خودم یک هفته که سلمانی نرم نه دیگه خود دیدین دیگه بیادر ریش زیاد میشه موی زیاد میشه ششتنش جنجال میشه یک عالم گپ دیگه داره چطور است حالا چی رقمی جور میکنین حالا این هر رقم سال باشه جورش میکنیم حالا مسئله اینجا را زیاد چسب ماسک نکنی که حالا نه هر رقم استالا چند رقم استالا ساده است چی ما از قاعده و قانون چی گفته بر تو
والا دیگه گفتن آخو گفته بود دیگه حالا ما محمود سر به خود لاس دیگه جور نکنیم دیگه. باشه سر بخواد جور نکن کدام گپ نشه. نه نمیشه انشالله تکل ده به خدا که دیگه. خانتون خمیج است. شکر. خب بخیر باشی. فامیل هم همیشه. شکر. خوش شکر بخیر باشی. امی از موی سر چند میگیری که جور میکنی از ریش چند؟ از 50 روپا از موی سر. از ریش؟ از ریش هم 50 روپا. 100 روپا بسیار کم است. به نظر من نظر به قدر زحمتی که یک آدم میکشه 100 روپا کم است. حداقل باید هم 1.5 خوب باشه. 200 اگه یکم تا داشت هم 200 هم بده. نه خب مردم کلش حال بخیر چی شده اگه مردم پیسه دار نیست پولدار نیست کلش مردم زیادتر رفتن طرف خارج. حال زیادتر نمانده مردم. مفلسا مونده مثل ما و تو. والا آدم غریب و فقیر مانده دیگه میشه. بخیر بسیار تشکر. از شما چطوری ششتی؟ حالا از قوردی؟ کورس آمدیم یک دقیقه می‌نشینیم تفریح یک ذهن تبدیل کنیم تفریح کنیم. عالی این صفحه است دیره جای است چی؟ همین بچه‌ها دیگه این دکاندارا و این بچه‌های زمین کوچه همین منطقه می نمیشه. بچه‌های منطقه نیلواق نام خدا کلش هیکلی بندامات چی میگه اما یکی در پالی من آمد که دقیقا یک دو کلمه بگوی از منطقهشان که از منطقهشان بگوی که بیادر بچه‌های نیلواق نام خدا کلش رسیده با جرأت. آره کلا گیده اونجا شیشته من نمیفهم چرا حتما مرا دوست ندارین دیگه اما تو یک چیزه ها تو خیر از دیگه که از هر منطقه آمده بودن فعلا قدم نیلواق هستن ها خب بسیار تشکر از کلتان خوش آرام باشه تشکر از خوش کلتان باشه جناب شما. جمعتان دیدم گفتم شاید قالق یک ذره یک بیکاری و یگان گپا شده مردم در هر جای سایر که گیر کردن پیش خانه و دکانا بیکاری و دیگه بیروزگاری مصروفیت نیست در خانم دلادم تنگ میشه تمام مکتب بله مسئله است خودم از کدام رشته رشته اقتصاد بله یادم میخواد پیسه دار شه و اقتصاد مردم افغانستان هم جور کنه ان شاء الله توکل به خدا. یگان گپکا هست که میگن اقتصاددانا باز اون گپا دیگه طرف میره و طرفا میره خیر شما یک چند تصویر ببینین مکم پیشتر میره بسیار تشکر. بریم کم پیشتر. سلام لالا. خوب است لالا. جانک جور است؟ بخیر است. بخیر است. شکر زنده باش. چی گپ است؟ قربان نام چیست؟ شیرخان. شیرخان؟ بله ها. خانم هستی؟ نه خان چی هستی میخواد اگه میبینی. چرا حالا اگه خان نباشه آدم باز بی پیسه میباشه؟ بله ها. کسی که پیسه داشته باشه من خان میباشه. خان میباشه؟ بله ها. یعنی تو مثلا بگویم حفیظ خان یعنی من خودم بگویم نه؟ شیرخان. تو خان میگی خب پیسه داری دیگه. خب نه خو یک نام است دیگه. بله ها. قربانم. چی جمع میکنی از کجا؟ از خانه؟ آین میخریم. نه کنه. نانقا. هر چیزا. بوتل. نه. چیزا میگیریم بله. این هم تو دگشت هستی دیگه. دگشت هستیم دیگه غریبی میکنیم از این خاطر. خدا کمت نکنه نه هفته و میبینی نه باران نه برف نه دیگر هر چی که بارید دیگه فقط تو کار ناگزیر استی کار تک. بله همه تو میکنیم که نکنی هم نمیشه دیگه. کار روزگار که آدم کنه دیگه خوب است. از بیکاری که خوب است که آدم محسوس میکنه. خیر روزگار میچلونه؟ دیگه میشه دیگه شکر میکشیم دیگه. توی کردی؟ نه. چرا؟ هنوز از نکرده که دیگه هم مانده. یک جمپ کلان نفیش نیت است ها؟ بله ها. بگو بیادر تا بگو بگی دیگه چی میکنی زود همی حساب کتاب یک طرفه که ما نوبت ما برسه. خود دیگه که پیسه باشه آدم بگیره که نباشه چی؟ حالا آدم همه که خود نگاه کردن نمیتونه در این شرایط کاروبار نیست روزگار نیست آدم
قامه میشه که دیگه خدا بچلانی دیگه حال تو نان زیافه خور سر ما تکان میاری که میگه حالا چیشه نان اضافه خور نیست آدم تکمیل میشه توی کرد. نه خب مثال گفتی منی عادی و شرایط کس آدم خدا نگاه کنه خوب است خیلی بینی قربانت. این گپ است که خیره توی کو اما اولاد باز کمتر داشته باشه تو. بیا خدا میره از او روزم شاید خواد برسیم. یگان تو را که میگم توی کردی یعنی من خودم توی کردیم خب یگان تو را که میگم توی کردی چی میگه نه امی توی نمیکنم که کردم هم باز یک 4 توی میکنم. اما تو میگه یگان تا تو رقم نگفت. نه ما او رقم نگفتی. بله ها خیر باشی. باز یگان تو میگه توی که کردم 4 تا توی میکنم باز یک 10-15 دانه چی می داشته باشم اولاد. بله اما چی که قسمت باشه دیگه. به شکت است به شکت. مکتب خوندی؟ نه هیچ نخوندی؟ نه چند برادر هستی؟ ما 3 تا. بله ها خانه در کابل. بله ها اینجا هستم. کارت برکت. چی کنم مکتب یک ذره ببرم مگه میگی مت صدای بلند دارم. قربان صدا کدام میتونم کاینای کنه و نان قاب. به خاطر چی؟ به خاطر از این میگم که در غریبی و در کار ننگ نیست. نه شرم بلند کار. بالکل ها خدا بسیار بچه تب خوش هستی. خوش آمد. خوش باشی. خوش باشی همچنان تو بخیر بخیر باشی. کاکای بایسکل ساز ما السلام علیکم و رحمت الله. خدا کنه مزاحمت کارت نشد جانک جور است بخیر خیرت جور است خیرت خوب است قربان. تشکر زنده باشی. دمی نیله باغتان چی گپ است؟ والا بسیار گپاست کدام گپ کار داره کدام گپ کار؟ همون گپای بسیار کسی نمی با می خاطر آمدیم که بگویی کت کامرا و مایک. والا دیگه نیله باغ یک قریه است که بسیار سابقه دار قریه است که به نام دی مراد خان دیگن. از سابقه که مکلانا قسم میکنن 2 برادرها بودن به نام مراد و خان. مراد بود خان 2 برادرها بودن. همینجا البته خانهشان بوده یا قریهشان بوده بودن مسابقه نمانده به نام دی مراد خان. دیگه نمی سرکه که میبینین از گذرگاه شروع الا ریشخور و چاراسیا و دیدانا حتی تا خوست همی سرک مرزی است. زمین تو چاراسیا میری لوگر گردید نما تو بالاخره ای سرحد پاکستان میره. دیگه دی مراد خان اینی که از نیله باغ است بسیار سابقه است. از دوران عبدالرحمن خان و امان‌الله خان میگه پازی بسیار یک نیله باغ سرسبز بود. نیله باغ همین خود نیله باغ یعنی به خاطر سرسبزیش نیله باغ خیر نه اینجا رقم درختای چنار بود. چنار 3 رقم است. یکی نیله چنار است یکی چنار است یکی سفیددار است. این نیله باغ که بود یک رقم 5 چنار میگن بسیار کلان باز این نیله که است این از قضیات دبل نمیشه بسیار بلند نیله بله درختای این پایه ور این پایه ور شما میبینید این درختایی بود که تا هفته زمین نمیفتید اینقدر جنگل بود در 5 متری تو نفر دیده نمیتونستی بسیار چی بود با زمین انقلابات دیگه لطف شده و از بیخ ریشه کشیدنش بالاخره کم کوریه شاندن یک چیزی بازی با مرور زمان اینک 5 سال میشه که سرک هم خیر شد اینمی دیوال از هم جور شد دور دار حیاته شد دیگه این نیله باغ یک چیز تاریخی بسیار تغییرات و گپای نمی بود. تغییرات بسیار آمده در این نیله باغ. اول دیوال نبود بعد با مرور زمان دولت گندم داد مردم این دور پخسه‌ای دیوال کردن بعد باران و تلقات و مرمی و گپا کلشی از بین رفت از بین رفت کوتاه که آدم بگوید تلقات بگوید والا دقیقه این مردم کابل باستاد مردم چردی یکی آقامانه گپای آمینشانه است هر رقم خدا که چاری بگیرن باز چردیوار معلوم به جمعوصاب آمیانه خودم چاردی زمین است کابلی اصلی است دیگه بله چاردی دیگه حالا چاردی وقتی که چاردی بود حالا چاردی نیست چاردی سر باغ و ملک و زمین و سرسبزیش بود حالا کلش بلاکای ریایشی شده نمی منطقه رو میبینین شما که بسیار کم یک خانه خال بود دیگه کل زیبیدر کشتی بود زمینای زراعتی بود کل کشتکار میشد عردا بود
دیقانا کار میکرد منتال کل هر کس که فروخت خانه جور شده. و یک چیز دیگر را گفتی در پالی هم گپ پیشترت خود امان الله خانم شای وقت از اینجا تیر شده ای سر او یک موتر داشت، یک موتر سیاه که این چین بایسکل باره تیغ داشت تایرای زو موترسکل باره. حالا ما اصلا موتر زو در موزیم در موزیم هست. بله دیگه موزیم خونه نزدیک یعنی پشت سر نیلا باغ دالمان است. دیگه نیلا باغ یک نیلا باغ دیگه در سه سناتوری هم دالمان است که فعلا وزارت یا انکشاف دیات است وزیام که در کلان بود. او خب بیخی اینم گم شد دیگه نامش هم گم شد و اونجا تعمیر آباد شد دیگه پا شد. اینی مانده دیگه فعلا همین نیلا باغ قربانه. میرم. راستی دو وقتا که امان الله خان از این سرک تیر میشد خود در این منطقه بودی نبودی؟ نه وقتی که ما هیچ بوده اصل بوده ما نبود. سنگریش سفیده با نبی بدری یک درگه کمی شرایط دنیا سفید 14 ساله 15 ساله نفر از او که شرایط عاشقی خراب ما کرده دیگه بیشتره. والا شرایط عاشقی ها؟ یا عاشقی نیستی؟ تنها عاشقی یک عاشقی نیست. عاشقی نیستی هدفم. نه ما هدفم معشوقه و اینا ما و شما مردم های بسیار. کل این مردم افغانستان که به طور عمومی نمید خصوصا در این شرایط فعلی کلگی کاردارا بیکار شد بیکارا خزاول بیکار دیگه کلگی مردم دیگه بازم خدا مهربان است همین دولت مقدار توجه کنه برای ان شاء الله بخیر کمک خدا تکان متن فکس میشه برای کار و کارگر یک کار غریبی رو برای مردم ریدس کنن که مردم یک لقمه نان خدا پیدا کنن. حالا همین کار باشه چرا دوزی باشه چرا دم کوچی باشه چرا قتل باشه. اگه سیر باشه هیچ کس با کس کار نمیکنه. هر حال سابق هم دولت‌های سابق بود شما بیاتون شاید به که دوزی و گپاید نبود. هر کسی در دولت بود کسی در شخصی بود کار میکرد. بیکار کسی بود که شوق کار نمیکرد. هیچ کس بیکار نبود. در دولت بود در شخصی بود در دولت بود کوپون هم داشتن. خوب زندگیشان معیا بود. حالا دیگه شرایط انقلاب است. دیگه مواد خودشان میداد. بسیار تشکر. قابل. چای چای داریم چای تلخ داریم. سازی بسیار اما تو جانانه که گلم داری در دفتر اونجا یک عکس هم هست. یک عکس هم تو یک عکس تاریخی هم تو ماه رمضان چشته بودیم که یک عکاس تیر شد. عکس قلندری ما تو میره چند میگیری 20 روپیه. تو خیلی دیگه این بچه‌ها بالا دوستا چشته بودن. ما 13 یا 14 رمضان بود که من عکس گرفتم اینجا. خوش باشی خوش آرام کار خدمت و من است. تشکر چای تلخ داریم. با مان خدا. خوش باشی. قربان. بیاییم که بریم استا سلام. خوب هستی؟ سلام خوب است بخیر. سلام. چطور هستی؟ ها؟ دامن که چیست؟ نامک دامن نمیگی؟ ها؟ هوا. نامکت هواست؟ کالای چقدر مقبول است؟ کالای تو برات کی خریده؟ کالای تو برات کی خریده؟ نمیفهمی؟ چای صبح خوردی؟ نان چاشت خوردی؟ پدر تا دوست داری یا مادر تا؟ کدامشه؟ نام خدا چقدر دختر مقبول است مویایش چقدر مقبول قیچی کردن پیرانکش چقدر مقبول است خودش ات یک نام خدا بینی یک بلند مقبول نام خدا شما خوب است؟ شکر فضل خدا. خانه همینجاست؟ همینجاست خونه بله. امروز وظیفه تان همی بود که باید اولادا را بیرو بکشید. همین یک تا دخترک تا یک بچگک هم دارم خدا شکر الحمدلله. در خانه دخواه والا ده قاوردیم بیکاری است بیروزگاری است کاروبار نیست فعلا. خیر کاروبار نیست هم یک کار. چرا بسیار نیم. خوش آرام باشه. با مان خدا. ما از سرک داخل یک بخش قریه نیله باغ آمدیم و اینجا برای ما گفتن که از قلعه‌های خیلی قدیمی است. ما خواستیم فقط تصویرش بر شما نشان بدیم و کوشش کردیم در یگان دروازه تق تق زدیم که یگان کسی پیدا شد درباره قلعه یا قلا همراه ما گپ بزنه. خب متاسفانه پیدا نتونستیم کسی را. اینی پشت سر ما این قلعه را که می‌بینیم یکی از قلعه‌های خیلی تاریخی و قدیمی در نیله باغ است به نام قلعه پهلوان یعقوب یاد میکنه و در دست راست هم در اون قسمت است یک قلعه دیگه است باز تصویرش بر شما نشان میدیم. همونجا جالی گرفتن این قسمت دیوار بازمون را که دیدین او قلعه را به نام قلعه رستم خان میگن.
این دو قلعه خیلی مشهور است در منطقه نیلباغ. قرار گپ هایی که ما از این مردم محیط منطقه نیلباغ پرسان کردیم. ما به دلیل از اینجا آمدم گفتم باش که کسایی که در گذشته در این منطقه در نیلباغ زندگی کرده بفهمند که هنوز هم آثاری از اون قلعه باقی مانده، از این دو قلعه مشهور که بر شما گفتم. دیوارایش اگه می‌بینین دیوارایش از همون دیوارای پخسایی است که باور بکنین که چپه کردن این دیوارا اینقدر زور میخواه که هیچ پرسان نکنین. به دلیل از اینکه اونجا کار جریان داره، شما شاید در تصویر ببینین در اون قسمت به خاطر مدرسه، یک مدرسه به نام انوار القرآن در امی قسمت اینجا را بازسازی میکنن و یک نفش دیوار ببینین شما که دیوار پخسایی در قلعه سابقه را که میبینین در هر محیط منطقه، دلیلش که خراب نمیشه، زود چپه نمیشه، اینمی است که شما ببینین که هر بر دیوار شاید که از 1.5 متر باشه، 1.5 متر زیاد است یا 1 متر، 1 متر کمتر یا زیادتر. به خاطر از اینکه یا کم قدر تاپ میاره، به خاطر که بسیار بر دیوار زیاد است و زیرش هم سنگکاری، به اون دلیل این قلعه و جای تاریخی به خاطر که سابقا دیوارای پخسایی بود دیگه، سابقا خشت از کجا میشد که بیادر دیوار کنه. به هر صورت و ما به همین دلیل آمدم در این قسمت گفتم که بر شما گپایی داشته باشم در مورد این دو قلعه. دروازه‌اش از سابق است، تصویرایش بر شما می داشته باشیم و در او بالا که میبینین اونجا را چی میگن؟ سر آچه میگن. اما تو میگن؟ اونجا یک دیوک هم داره، دروازه‌اش از سابق است، اونمو دروازه سابق، دیوارای سابق. چه زمان بوده؟ زمانی که مردم دلایش پاک بود، زمانی که صداقت بود، صمیمیت بود، همدلی بود، رفیقی بود. در پالوش کس دق می آورد، نصف شب دوستا جمع می شدن در خانه در سر صندلی، یا علیکین بود یا لمپه بود یا شیطان چراغک. البته ما قصه کردیم مال سن سال ما بیادر یک 80 90 نیست که باز بگوین نگه پای کتا کتا دز میزنه. خب به هر صورتش خدا کنه یاد خاطراتتان از این منطقه تازه شده باشه. من خداحافظی میکنم تا فردا که در یک بخش دیگه از کابل بر شما گزارش می داشته باشم. تشکر از همتان. یک چیز دیگر هم میگم برای کسایی که در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا گزارش‌های ما را میبینن، به وقت افغانستان ساعت 7 بجه شب برنامه اپلود میشه در یوتیوب. در پهلویش در تلویزیون آریانا ساعت 10:30 تا 11 شب گزارش شهری. حفیظ امیری را فراموش نکنین. در چینل یوتیوب اگر سرچ میکنین نوشته کنین که گزارش حفیظ امیری از نیلباغ یا نیلباغ، در گزارش حفیظ امیری تمام گزارش‌ها میاد، ببینین، لذت ببریم و نظریاتتان ما شریک بسازین. به همین ترتیب تکرارش باز در تلویزیون آریانا از طرف روز 10:30 تا 11، در آریانا نیوز باز 1:30 تا ساعت 2 میتونید که تماشا بکنید گزارش‌های ما. روی خاری و زاری را نبینید. حفیظ امیری همیشه در خدمت شماست. تا فردا که در یک بخش دیگه است که با شما گزارش می داشته باشم. خداوند یار و نگهدار همه ما.